در ادبیات فارسی قدیم ما و در بسیاری از شعرها قصه بیشتر آمده، یعنی حالت شاعرانه تر و چیز شرقی تری داره. شاید بشه این ادعا کرد که ما شرقی ها و آسیایی ها بیشتر از لفظ قصه استفاده میکنیم. یک قصه بیش نیست غم عشق و وین عجب، که از هر زبان که میشنوم نامکرر است. خود مولوی خیلی از قصه استفاده میکنه و در متون زبان فارسی قصه همون داستان هست، به اضافه این که حالا تعریفی که تعریف مدرنی که از داستان میکنن معمولا این هست که میگن داستان بنمایه های چیز واقعی بیشتری داره، ولی توی کشوری مثل کشور ما و یا امثال ماها ما قصه رو همراه با تعریف های تفریحی میدونیم که تقریبا پهلو میزنه با افسانه. شاید داستان هایی که من می نویسم و اسمشون قصه میذارم و بیشتر قصه های مجید اینا رو دارم میگم، وقتی که بیشتر از واژه قصه استفاده میکنم ترکیب زیادی است از واقعیت و تخیل و هر جام که به هر حال کمیتم لنگ میشه و یه موقعیتی پیش میاد از فرمای فرنگی و موقعیت‌های در صورت قصه نویسی امروز هم استفاده میکنیم. این قصه در هر صورت در هر فکری و در هر ذهنیتی که میاد تعریف خودش رو پیدا میکنه. از تعریف های سیاله، مثل 90% از تعریف هایی که در خصوص مسائل ادبی و مسائل هنری میکنن اصلا دقیقا خود این که داستان چی هست، خود این که قصه چی هست، خود این که افسانه چی هست، اینها با هم دیگه چیز داره. من یهو وسط مثلا فرض میکنیم قصه خیلی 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 رئال یا واقعی، یهو یه افسانه‌ام مثلا میذارم توی این که ترکیبی از همه اینا بشه. خودش حالا یا شگرده یا سبک نمیشه اسمش چی بذاریم. شاید 10 مثل بزنم که من یهو وارد افسانه میشم، وارد دنیای قصه های 1001 شب دارم میشم و اینها برای من به عنوان نویسنده که تا به حال نوشتم و تعریف دادم خیلی با هم دیگه فرق نمیکنه، فقط اسامی اسم ها داره فرق میکنه. اما خب بعضی ها مدرنیست ها هستن که داستان رو میگن این فرق میکنه، فلانی داستان نمی نویسه قصه، به من میگن قصه می نویسه، مهم هم نیست. و به نظر من اصلا این تقسیم بندی های محکم و لااقل کارایی چیز علمی به هیچ عنوان ندارم و تفکیکی نمیتون بین اینها باشه. من اعتقادی به این ندارم که داستان با قصه فرق میکنه، اعتقادی به این ندارم که هرچی مدرن هست بهش میگن داستان، هر چیزی که یه مقدار زیاد تخیل و یا مثلا چیز قدیمی هست بهش میگن قصه. من واژه قصه رو بیشتر میپسندم، دوست دارم. برای کتابام بیشتر واژه قصه معروف ترین کارم قصه های مجید هست، داستان های مجید نیست. تعریف های آهنین و ثبت شده نیستن. از روز اولی که شعر گفته شده حداقل 10 تعریف داریم. تا همین دور زمانه خودمون هست، حالا هم اینا که تازه اومدن، شعر امروز داریم، شعر نیمایی داریم، شعر حزم داریم، شعر ریاضی داریم، شعر دیگر داریم. هر کسی اومد برای خودش یه اسمی گذاشته و یک موقعیتی رو که برای خودش درست کرده و هیچ کدوم اینا آهنین نیست. من هیچ وقت خودمون اسیر این تعریف ها و اسامی نکردم و نمی کنم.
اصلا به طور کلی هنر رو به هیچ عنوان نمیشه تو این تعریف ها زندانی کرد. همین الان که ما اینجا نشستیم و داریم حرف میزنیم با هم دیگه، یه هنرمندی در یک جایی از دنیا داره یک سبکی رو به وجود میاره، داره یک جوری با هنر برخورد میکنه. پیکاسو اصلا تعریف نقاشی رو عوض کرد، یا مثلا فرض میکنیم رامبرانت همینجور تعریف موسیقی بارها و بارها و بارها عوض شده و اصلا هنرمند اسیر تعریف ها نیست. اول هنر به وجود میاد، بعد براش اسم میذارن، تعریف براش درست میکنن. اون به وجود اومدنش برای من خیلی مهمتره تا اینی که باشه 60 سال همه اینا رو خوندم، کتاب راهنه رو خوندم، کتابای جمال میرصادقی رو خوندم، کتابای دیگه که در مورد انشا و نویسندگی رو خوندم، کتابای داستان نویسی غربی رو که ترجمه شد خوندم، رمان، همه اینا. ولی وقتی می نویسم به هیچ عنوان به هیچ کدوم از اینها پایبند نیستم. میگم تو کارت بکن برو، و تا حالا راه افتاده کارم و هیچ کدوم چیزم نه. خیلی دنبال رئالیسم و سورئالیسم و سمبولیسم و پست مدرن و ادبیات جادویی و چیز و حرفایی نیست. تو کتاب 100 سال تنهایی پر از افسانه هایی هستش که در گذشته بوده و خود مارکز دار میگه که مگر مادر بزرگم نبود هیچ وقت نویسنده نمیشه. من مثلا تیکی برای پدر بزرگم دارم، من قصه ایرانی می نویسم. ایران یعنی قصه، یعنی ایرانی و خاورمیانه یعنی قصه. من به اعتقادم بر اینه. ولی بعضی وقتا فرم لازم هست. مثلا فرض می‌کنم بوفکور شاید هر جوری مینوشت به این خوبی در نمیومد، یا شازده احتجاب گلشیری رو اصلا اینجوری در نمیومد، یا مثلا مرگ یزدگرد بیضایی به این قشنگی در نمیومد. گاهی لازم هست برای یک موضوع که مثلا فرض میکنیم پیچیدگی های خودشو داره، پیچیدگی با همون پیچیدگی یا همون چیزا دیگه نوشته بشه، اما درست نوشته بشه. اما اونایی که خواستن مثل بوفکور بنویسن تعدادشون خیلی زیاد هست، هیچ کدوم بوفکور نشدن. چند روز پیش مقاله میخوندم، جامعه شناسی هنر بود، توش حرف خیلی قشنگی زد بود. نوشته بود که هنر و جامعه شناسی و اصولا علم هیچ وقت آبشون در یک جوب نمیره. هیچ وقت هنر خودشو منتر و چیز این تعریفایی که از قبل شده و بعدا میشه و هر کاری که میکنه به هیچ عنوان خودشو نمیده، یا اینی که میتونه با اون فرم حرف قشنگیشو بزنه و بیاره اینها یا نه. شما وقتی یه چیزی به ساده راحت میتونی حرفتو بزنی، آیا لزومی داری این کار بکنی؟ خب وقتی در کتابی چیزی نوشته میشه و یا اینه که مردم میپسندن و مبتذل هم نیست، دم دست هم نیست، کشش لازم هم داره، بی خودی کش داده نشده، سطحی نیست، همه اینا نیست، قصه هست، قصه قشنگی هست. میگه همون بوفکور یا مثلا فرمون داشاکل هدایت، ببینید چقدر راجبش حرف میزنه. یه داستان کوتاست و قشنگی جا افتاده. خب وقتی قصه های مختلف نوشته، موضوعات مختلف میبینید تو فران ظرف ریخته شده، به تدریج یاد میگیرین که ماست رو توی ماسخوری بریزی و اون وقت چای رو تو استکان بریزی و همینطور مثلا فرض میکنیم نوشابه مثلا تو لیوان بریزی. به تدریج عادت میکنی که میگی هر کدوم از اینا جای خودشو داره. هر کدوم از این ظرفا اول آماده نشدن بعد اون محتوا بیاد. اون محتوایی که اومده فکر کردن این کدوم ظرف براش خوبه، اون ظرفی که خواستن انتخاب کردن. اصطلاحاً در کرمونیا میگن که آشش خدنگ باشه، کاسش میخوای چوبی باشه، هر چی میخواد باشه. آش خیلی خوب و خوشمزه‌ای داشته باشه، حالا توی یه کاسه چوبی ریخته بشه، اشکالی نداره. شما اول باید یه قصه قشنگ زیاد داشته باشی، یه قصه نو داشته باشی و ظرفش بری پیدا بکنی. خب ظرف‌های مختلف آدم‌های مختلف به کار بردن. گذشته را بخوان اما در گذشته نمان. گذشته هر کی هر چی نوشته من تا اونجایی که تونستم خوندم و حداقل 10 تا 15 تا داستان خوندم که خواستن بس بوفکور باشه، ولی هیچ کدوم نشد دیگه.